فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه‌ای که تقدیمتون میشه با عنوان نیایش و ستایش. امیدوارم که باز هم بتونیم در پرتو آیاتی از کلام الهی مفهوم این دو فعالیت دینی و این دو واژه شرعی رو بیشتر و بهتر درک کنیم و در این میان به عبادات خودمون و نیایش‌های خودمون شکل و قالب بهتر و پرمعناتر و هدفمندتری رو بدهیم. آیاتی که در این برنامه مد نظرمون هست آیاتی از سوره انبیا هست. سوره انبیا سیرت اکثر انبیایی که در زندگی خودشون دچار مشکلات و مصائب میشن و الله متعال ندای اونها رو جواب پاسخ میده و به همین صورت اونها رو از مصائب و مشکلات بیرون میاره رو برامون مکرر میاره. واژه استجبنا یا اجابت کردیم در این سوره چندین بار به چشم میخوره و شروط اجابت دعا هم در این سوره به طور زیبا و مختصر و جالبی برامون آورده شده. اون چی که در شروط اجابت دعا در ضمن این آیات یا مجموع آیات این سوره مشاهده میشه، یک بخشش مرتبط با صبر و شکیبایی هست که انبیا داشتند و دوم بحث نیکی و درستکاری که داشتند. صبر و شکیبایی و نیکی و درستکاری همیشه زمینه اجابت دعا و به همین صورت صلاحیت رحمت پروردگار رو ایجاد میکنه. بسیار اتفاق میفته برای هر کدوم از ما که به مصیبت و بلایی مبتلا میشیم. مصیبت ها در زندگی ما به طور طبیعی به گونه های مختلف اتفاق میفته و وارد میاد. الله متعال میگه که ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. حتما ما شما رو ابتلا میکنیم، مبتلاتون میکنیم. بشیء من الجوع، با یک جرعه یا بخشی از گرسنگی، فقر، از ناداری، نقص من الاموال والانفس و از دست دادن افراد یا از دست دادن یا کم شدن دست آورد یا درآمد. همه اینها به طور طبیعی همه ما تجربه میکنیم. روزی نزدیکی رو از دست میدیم، روزی کار رو از دست میدیم، موقعیتی مشکلات مالی داریم، موقعیتی مشکلات جسمی داریم، در مواردی هم شرایط ناامن رو مواجه میشیم. این تجربه هست که کمتر کسی ازش نگذشته است. اما علاج همه این تجارب در یک موضوع هست: بشر صابرین. بشارت به صبر کنندگان ها رو، اون کسانی که اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا لله و انا الیه راجعون. اونجا که بهشون مصیبتی بهشون دچار میشن میگن انا لله و انا الیه راجعون. اصطلاح انا لله و انا الیه راجعون یکی از جامعترین نیایش هایی هست که در زندگی اگر اون رو تجربه کنیم میتونیم ثمره و نتیجه اون رو با چشم خودمون ببینیم.
انا لله و انا الیه راجعون جمله جامعی هست که مضاف بر این که حاکمیت و سلطه پروردگار متعال و به همین صورت فرمان روایی مطلق اون رو اعتراف انسان میکنه، به همین صورت ادامه مسیر ما هم روشن میشه که به سمت او برمیگردیم. ما از او هستیم، به سمت او برمیگردیم. امر ما دست او هست، به او برمیگرده. مالکیت ما دست او هست و به او برمیگرده. هر وقت بخواد به ما میده و هر وقت بخواد میگیره. اول و آخر او هست، هیچ احدی در حکم او دخیل نیست. سلطه و حکومت دست او هست و هیچ احدی در سلطه و حکومت او جایی نداره. این جمله پرمعنا و پربار رو باید هر کدوم از ما بر زبان داشته باشیم. در هر موقعیتی که دچار مشکلی شدیم، در هر شرایطی که ما مصیبتی برامون اتفاق افتاد، ما این جمله رو فقط در هنگام مرگ یا وفات به طور شعارگونه و گاهی هم به طور یک اعلان در نظر میگیریم. وقتی که میخوایم اعلان کنیم که کسی فوت کرده میگیم انا لله و انا الیه راجعون. در واقع این برای اعلان مرگ یا وفات فرد معینی این جمله برامون پیام نمیده. پیام حقیقی و اصلیش یک تصور جامعی هست و یک نیایش بسیار پرمعنا و کاملی هست که باید در هر لحظه‌ای که برامون مشکلی پیش اومد این رو به زبان بیاریم. تسلیم شدن در مقابل امر الهی است و حکم الهی است. وقتی که ما این رو پذیرفتیم که حاکم مطلق الله هست، ما در ملک او قرار داریم، او هست که این ملک رو دخل و تصرف میکنه و اون هست که در این ملک فرمانروای مطلق هست. هیچ احدی با او شریک نیست، هیچ احدی در حکم او تأثیر گذار نیست. وقتی که ما این مطلب رو در ذهن خودمون درست جا انداختیم که تنها پروردگار یکتای ذوالجلال هست که به ما تمام داشته های ما رو ارزانی کرده و هر وقت هم که بخواد از ما میگیره. به همه اون داده و از همه هم او خواهد گرفت. تنها او باقی هست و همه از بین میرن. انسان به دنیا میاد، نه پوشاکی داره نه خوراکی داره، نه کاری داره نه شغلی داره. در پستان مادر او هست که شیر رو به مجرد متولد شدنش ایجاد میکنه و به او هم الهام میکنه که با مکیدن میتونی تغذیه کنی. قدرت مکیدن رو او گذاشت و توان شیر تولید کردن رو او در مادر گذاشت. این کودک تاز قبل از تولد در رحم مادر اکسیژن رو از طریق مادر میگرفت، غذا رو از طریق مادر میگرفت با یک لوله ساده‌ای که الله متعال بهش ارتباط داده بود. متولد میشه، اکسیژن رو از هوا میگیره و خودش نفس میکشه بدون اینکه کسی بهش آموزش بده. در نهادش آموزش داد، بهش یاد داد یا گذاشت اون الله یکتا. و به همین صورت توان
گرفتن جذب ویتامین های مختلف و مواد غذایی رو از خون در درون جسم او گذاشت. قطره ای از قطرات شیر مادر داخل معده این کودک میره و اون تبدیل میشه به تمام نیازهایی که این کودک داره از خون و بقیه مواد غذایی دیگری که باید از طریق این قطره شیر تولید بشه. بزرگ میشه و از این طبیعت استفاده میکنه و بقیه امکانات فکری و عقلی و رشد رو الله متعال میده. اگر بخواد همون کسی که از ابتدا نفس کشیدن رو بهش داد، نفس کشیدن ازش میگیره. اگر بخواد همون کسی که از ابتدا قدرت جذب مواد غذایی رو از پستان مادر بهش داد، ازش سر میکنه. اگر بخواد همون اللهی که بهش قدرت استفاده کردن و بهره بردن از طبیعت رو داد، ازش میگیره. چه بسیارند که مشکل خونی دارند، مشکل قند دارند، نمیتونن استفاده کنند. باید انسولین رو از طریق آمپول تزریق کنند. فقط یک خلل هست در یک غده که یک بحران بسیار بزرگی رو در انسان ایجاد میکنه. در نتیجه وقتی که ما داشته ای رو نگاه میکنیم، اگر بدونیم که اون داد، به اون هم میگیره، با حکمت هم میگیره. در هر حال چه عزیزی رو از دست بدیم، چه مالی رو از دست بدیم، چه موقعیتی رو از دست بدیم، چه امکاناتی رو از دست بدیم، چه امنیتی رو از دست بدیم، اگر بگیم انا لله و انا الیه راجعون، بزرگترین نیایش رو کردیم و بزرگترین ستایش رو به درگاه الهی کردیم. از این جامع‌تر هیچ تعبیر دیگری وجود نداره. با این اعتراف خودمون هم اعتراف کردیم بر این که مصدر همه اینها او هست و هم به طور ضمنی ضعف خودمون رو ظاهر کردیم که ما به او وابسته ایم و به او دل بسته ایم و به طور طبیعی او با این گفتار ما هم بهترین ها رو برامون نصیب خواهد کرد و هم در مقابل این مصیبت به ما صبر و استقامت خواهد داد و هم اجر درستی رو نصیبمون خواهد کرد. در نتیجه من میخوام در این مختصر صحبتی که داریم در سایه این آیه، البته ما خواستیم در ارتباط با سوره انبیا مطالبی رو بگیم که این موضوع فرصت رو از ما گرفت، ولی انشاءالله ادامه بحث رو در سوره انبیا در برنامه‌های آینده انشاءالله خواهیم داشت. ولی در اینجا فقط خواستم تعبیر دقیق قرآنی رو که در این خاتمه آیه سوره بقره وجود داره رو یادآور بشم که بدونیم که نیایش و ستایش به درگاه الهی بزرگترین و جامعترین جمله هایی که در قرآن وجود داره، یکی از اونها این جمله است. فکر نکنید که فقط در یک مجلسی جمع بشید الفاظی رو به زبان بیارید این شد نیایش و این گفت شد ستایش. فکر نکنید که چیزی رو از دست بدید به زاری و خاری بیفتید و الله الله کنید. این هست در واقع نیایش و عرض نیاز. عرض نیاز هست، ولی جزع و فزع کردن نیایش حقیقی نیست. نیایش حقیقی این هست که به خوبی هر کدوم از ما
این حس زنده رو داشته باشیم، بر مبنای ایمان و باوری که در ذهن ما وجود داره که هر چی داریم از او داریم. هر وقت بخواد او از ما میگیره و هر وقت بخواد به ما میده. از ابتدا هیچ بودیم و از ابتدا هیچ نداشتیم. از ابتدا اسپرمی بودیم که این اسپرم قابل رؤیت نبود. اون کسی که این حیات رو در داخل این اسپرم گذاشت اون الله ذوالجلال بود و اون کسی که بین هزاران اسپرم یک اسپرم رو برای شرایط رشد و زندگی و حیات رو میسر کرد که با جفت خودش جمع بشه و بشه انسان، من نوعی و شما، باز هم او بود. اون کسی که در رحم مادر ما رو مرحله به مرحله، از مرحله اولین مرحله که اسپرم بودیم معلق در یک نکته ای از رحم، تا مراحل بعدی که یک قطره خونی شدیم، تا مراحل بعدی که به اندازه یک نخود در ما قلبی گذاشته شد و یک انسانی شکل گرفت و به همین صورت بزرگ شد و بزرگتر و در اون روح دمیده شد و تمام اعضا و اجزای این جسم شکل گرفت. همه اینها رو یک الله یکتا ایجاد کرد. هیچ احدی در این زمینه با او شریک نبود. هیچ احدی با او در این باب مشارکت و معاونت نداشت. هیچ احدی در کنار او مالکیت رو به دست نگرفت و امر این مخلوق به او واگذار نشد. میلیون ها میلیون و میلیاردها میلیارد موجود زنده رو او ایجاد میکنه و او بهشون امکانات میده و باز او از اونها میگیره. اگر بخوایم که داشته های خودمون رو قدرش رو بدونیم و قدر دهنده اون رو هم بدونیم و در هنگام از دست دادن هر کدوم از این داشته ها نیایش و ستایش شایسته رو انجام بدیم، هر موقعی که چیزی رو از دست دادیم بگیم انا لله و انا الیه راجعون. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.